همون جدی دیگه حوصله‌ام نمیکشه بشینم دونه دونه برای آدما توضیح بدم فلان رفتار غلطه، فلان حرفت ناراحتم کرد، یا فلان حرکت از تو بعید بودا. به مشی کسی که بعد از اون همه با هم زمان گذاشتن و کلی حرف زدن نفهمیده چی من اذیت میکنه و چی اذیتم نمیکنه، دیگه هم نمیخواد بفهمه. ولی ما هرچی بزرگتر شدیم نزدیک شدن عید برامون بی‌معنی‌تر شد. نه بچگی کردیم نه جوونی، ولی قشنگ پیر شدیم. ریمیکس بای ایمان حاجی نژاد. اینو با دل بیقرار نوشتم واسم مهم نی دیگه حاصلش چی درات میخوام نفشم تو افق لب ساحل بیکران یاسر خودم باشم و سایر دیگران. چه خنده بر روی چه خم به ابروی پا بده ظالمی یا برعکس نه به صرف مظلوم. یه سری لودن سری شدن به لحن دستوری، یه سری کودن مثل کودن زیر درخت مصنوعی. این ترازوها میزونن با ابروت تو کتت در فرو میکنن تو پهلوت زیر سقف گردون. از ترسم جرأتو بدوش عبور کن جمو بگیر جرأتو بنوش. من یه رخ جنگجو که روحش کم جونه همچون میله یه موزاری که خودش خم شد. عدل و داد به لحن چپ پشت به شرط سرکوب. حتی اینا میخوام به جد کنم بذارم کپ مرگ رد کینه پی فتح جانشین. تو راه اتحاد واسه هم خط پا کشیدم. پلنگور برام از توهم درام که منفعل و فعال اینجا فقط تفاعلگران. اگه خبر دم داره کیم کشش دید حرف مفزم بهونه دست منکرش میدی. واسه چقدر مهمه که این خواب تو آشونه. اینا دلاشون درد به کمدات تو آشونه. اینا تو کارشون فقط بذر نفرت کاشتنه. واسه کیف ملت کیفر خواستن تنها راز بقاشون مربوطه بدن باز